سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوام در مورد چک باکس ها باهاتون صحبت کنم که اینا رو چطوری میتونیم تو لیست ها و جداولمون استفاده کنیم. برای شروع کار یه چنین جدولی رو اول رسمش کنیم. میایم به این صورت میکشیم، درگ میکنیم تو قسمت فونت، قسمت all borders رو میزنیم. من این سلول ها رو مرج میکنم قسمت merge center. همه این سلول هایی که اینجا هستن رو سریعا مرج میکنم به این صورت تا اینا خانوتر بشن به این صورت، و اینجا اسماشو می نویسم، مثلا نام، تو سلول بعدی می نویسم روز، تو بعدی می زنم حضور، و اینجا اسم اکبری و محمدی رو تایپ میکنم، اینجا شنبه و پایینی هم یک شنبه. حالا اینا رو میگیرم قشنگ وسط چین میکنم که راحت تر بشه، اینها رو بولدش میکنم به این ترتیب. حالا تو اینجا میخوام یک چک باکسی رو قرار بدم که حضورشون معلوم بشه تو این روزا، آیا اینها حضور دارن یا خیر. ما اینجا میبینیم که سربرگ دیولوپر اینجا نیستش. برای ایجاد سربرگ دیولوپر چیکار میکنیم؟ تو این قسمت که مشاهده میکنید توی یکی از سربرگ ها راست کلیک میکنیم و کاستومایز در ریبون رو میزنیم. وقتی کاستومایز در ریبون رو میزنیم چنین پنجره بر ما باز میشه و تو این قسمت، قسمت مین تابز، باکس دیولوپر رو تیکش رو میزنیم و اوکی رو میزنیم و سربرگ دیولوپر بر ما ایجاد میشه. تو قسمت کنترلز، تو سربرگ دیولوپر، تو قسمت کنترلز قسمت اینزرت رو میزنیم و فرام کنترلز چک باکس رو کلیک میکنیم و اینجا قرار میدیم، وسط قرارش میدیم و این چکی که اینجا نوشته تایپ شده رو هم با کلید بک اسپیس پاک میکنیم به این صورت. حالا برای پایینی هم کافیه تو این قسمت گوشه بگیریم و درگ کنیم به این صورت در میاد و میتونی با کلیک کردن روشون این چک باکس برای ما تیک میخوره به این صورت. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. فقط یادتون نره که عضو کانال ما بشین، ما رو سابسکرایب کنید، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا از انتشار ویدیوهای بعدی ما مطلع بشید. خیلی ممنون از همه، خداحافظتون.